محمد میلیاردی با کاشت نهال زرشک. آقا مگه میشه؟ مگه داریم؟ در ادامه ویدیو با ما همراه باشید. 0 تا 100 کاشت نهال زرشک سودآوریش صحبت خواهیم کرد. سلام و درود خدمت رفقای جان. بنده خضرلو هستم. اینجام که بتونم اطلاعاتی که در چندین سال به دست آوردم رو در اختیارتون بذارم. خوشحال میشم کانال بنده رو سابسکرایب کنید، به ما انرژی بدید، کامنت بذارید، لایک کنید، از ما حمایت کنید که به ما انرژی بدید روزانه از این قبیل ویدیوهای تحلیلی براتون بذاریم. اول از مناطقی که داخل ایران میتونیم نهال زرشک کاشت کنیم رو براتون بگم. مناطقی که معتدل و نسبت به گرمسیریه جون میده برای کاشت نهال زرشک. مناطقی که هست داخل ایران مناطق خراسان‌های شمالی، خراسان جنوبی که اینا مناطقی خیلی خوب برای کاشت نهال زرشک هستن. در سال 1404 خب ما این ویدیو رو داریم ضبط میکنیم، خب که حدود قیمت هر 1 کیلو زرشک 500,000 تومانه و در 1 هکتار 10,000 متر ما میتونیم تقریباً 4 تن از هر هکتاری برداشت کنیم که قیمت هر 1 کیلو از زرشک 500,000 تومنه که جمعاً 2 میلیارد تومان برامون سودآوری داره که با کسر هزینه‌های کشاورزی، سموم، بعد رفت آمد و کارگر و فلان و بهمان حدود 1,500 در هر هکتاری برامون سوددهی داره. در رابطه با زمینی که میخوایم کاشت کنیم، اگه از نظر آبی مشکلی داریم، کم آب، مسئله‌ای نداره، یا اگه شوره بازم مسئله‌ای نداره، میتونیم کاشت کنیم، خیلی هم خوب بار میده. و در ضمن این ویدیو یک ویدیوی تحلیلی بوده، نه ما برای تبلیغات نهال زرشک اینجاییم، نه فروش نهال زرشک اینجاییم، فقط بر حسب وظیفه اطلاعاتمون رو که در چندین سال به دست آوردیم رو در اختیارتون میذاریم. اگه سوالی دارین، نظری دارین، خوشحال میشیم کامنت کنید، از ما حمایت کنید. ارادت خدمت شما. خدا نگهدار.